باورت میشه این گل زیبای فشن رو با یه شلوار جین قدیمی درست کردم؟ با عشق و انرژی همراه هم باش، لایک و سابسکرایب هم فراموشت نشه تا این گل زیبا رو به تو هم آموزش بدم. برای این گل من از شلوار جین قدیمیم استفاده کردم. الگوهامو توی 3 سایز آماده کردم. یه لایه پارچه، یه لایه زامفیکس روی میز کارم قرار دادم. الگوی گلبرگامو با سیم حالت دادم به طوری که از اطراف الگو حدود نیم سانت کوچیک‌تر باشه. بعد سیم ها رو به این صورت ردیفی روی زامفیکس گذاشتم. یه لایه زامفیکس دیگه و یه لایه پارچه‌ام روش قرار دادم و با اتو فیکسش کردم. بعد از این مرحله الگوی گلبرگ‌هامو به این صورت میذارم روی پارچم و دور تا دورش رو با خودکار حرارتی یا با مداد صابونی به این صورت میکشم و حالا دور تا دور گلبرگ‌هامو میبرم به این صورتی که میبینید. با دقت این کار رو انجام میدم و بعد از اینکه گلبرگ‌هام آماده شدن حالا نوبت میرسه به اتوش. برای حالت دهی و اتو من از اتوی گلسازی استفاده کردم، ولی شما میتونید از پشت یه چاقویی که به این حالت نیم هلال باشه استفاده بکنید و گلبرگ‌هامون به این صورت حالت دهی میشن. ببینید تمام گلبرگ‌هامون هر 3 سایز به همین صورت فرم داده میشن و چون سیم دارن گلبرگمون حالت گودم پیدا میکنه. برای برگام به همون صورت دقیقا همون مراحل که برای گلبرگ گفتیم برگام آماده میشن و فقط با قیچی زیگزاگ دورشون رو بریدم و باز رگ برگ ها خط انداخته میشن با اتو که اتو باید خیلی داغ بشه نسبت به پارچه های دیگه، چون پارچه جین خیلی ضخیمه و باز میتونید از چاقو استفاده بکنید. حالا نوبت مونتاژ میرسه. برای مونتاژ 2 تا از گلبرگ‌های کوچیکو به همین صورت که دیدید دور همدیگه میپیچیم و با چسب فیکسشون میکنیم و 3 تا گلبرگ دیگه هم به همین صورت از همون سایز 1 با یه مقداری همپوشانی، یعنی هر گلبرگ از نیمه گلبرگ قبلی در بیاد و دور تا دور اون قسمت اول میپیچیم. بعد نوبت سایز 2 میرسه. سایز 2 هم به همین صورت با یه مقدار همپوشانی فیکسشون میکنیم با چسب و گلبرگ آخرم باز از نیمه گلبرگ قبلی در میاد و داخل گلبرگ اول قرار میگیره و با سایز 3 هم به همین صورت. و نکته هم که هست هر گلبرگ باید مابین 2 گلبرگ ردیف قبلی قرار بگیره و گلبرگ آخرم حتما داخل گلبرگ اول بره. و بعد برای تزیین بیشتر با چسب جواهر دوزی یه مقداری پولک ریز روی بعضی از قسمت ها فیکس میکنیم و برگامون هم دور گل قرار میدیم به این صورت. اگه از این آموزش خوشتون اومد حتما آموزش های دیگه ای ما رو ببینید و ما رو حتما دنبال بکنید و به دوستان علاقه‌مندتون معرفی کنید.